دمله، حالا موقعیت برای معدنچی. او از چپ حرکت کرده، یه پاس رو به جلو فرزاد و توی دروازه، گل برای تیم فجر سپاسی با ضربه اکبرپور، گلی که در دقیقه نخست مسابقه فجر رو 1-0 جلو می اندازه. یک پاس به جلوی عالی از معدنچی و همحال او با گلزن تیم فجر یعنی اکبرپور که نتیجه بازی رو 1-0 میکنه. مجیدی یه پاس کوتاه به درون محوطه جریمه، حرکت علی ساره، پاس بیرون او، نوازی با اون حسالای زیبای خودش، یک ضربه سر. خود رضایی فضای خالی رو در سمت راست تشخیص میده، یه پاس دیگه، فرصت و توی دروازه، توی دروازه، عالی میزنه علیزاده، یه گل فوق العاده زیبا و نتیجه 2-0 در ورزشگاه آزادی برای فجر سپاسی. علی علیزاده مثل مسابقه رفت به تیم استقلال گل میزنه، او جلو میره، حالا پاس کوتاهش رو پشت محوطه جریمه میفرسته، فرصت برای شوت زدن، این ضربه دیدنی و باز هم توپ درست به جایی میره که رحمتی ایستاده. موقعیت برای یدالله اکبری، میفرسته برای دروازه، یه ضربه سر و باز هم سامره درست به جایی میزنه که رحمتی جوگیری کرده، میفرسته برای دروازه پای راست، فرصت برای تیم استقلال و این بار هم رحمتی است که دروازه رو نجات میده. سامره ضربه در رو میزنه، فشار استقلال بیامان شده، یه بار دیگه توپ عبور میکنه چندین بازیکن، این ضربه رحمتی و باز هم عنایتی نمیتونه دروازه رو باز بکنه. رحمتی ستاره این مسابقه بوده. پشت منطقه جریمه حرکت عجولانه همدانی، فرصت برای اکبری و دروازه که باز هم حسینی نجات میده. یه بار دیگه موقعیت برای ایران استقلال و باز هم رحمتی میفرسته به آم، فرصت برای اکبری، تک به تک دروازه بان، دروازه خالی، باز هم بوده میشه این دروازه. اکبری خوب کار در سمت چپ، اکبری این پاس کوتاه رو هم میده، موقعیت برای سید عباسی، خودش به تو میزنه و توی دروازه، گل برای استقلال، حریف دیدنی سید عباسی، بالاخره از اون منطقه چپ به گل رسیدند. داوود دقیقه 42 بام بالاخره رحمتی رو تسلیم میکنه و به تیم سابقش گل میزنه. این بار پاس بلند برای عنایتی در محوطه جریمه، موقعیت برای ایران استقلال، اکبری و عکس العمل رحمتی و توی دروازه، گل دوم تیم استقلال رو اکبری میزنه. در حالی که رحمتی توپ رو گرفته بود، توپ به دیگه افاقی دروازه سال کرد و برای دروازه شد. حرکتی از جمال عباسی، از همونجا توپ رو میزنه، علیزاده پاس رو به جلو، یه بار دیگه فرصت برای بازیکن فجر، تعادل اکبرپور به هم میخوره اما بازی دنبال میشه. فکر کنم از پشت نمیدونم آقای لطفی بود یا آقای خانمگاه با آرنج منو زد دیگه، حالا نزدن از آقای داروگر مرادی بود که پنالتی نگرفت. یه پاس طولی خوب، موقعیت برای ایران استقلال، حرکت علی سامره، از کناره ها میان به اون نزدیک میشن، حالا عنایتی با پای راست و این ضربه که از کنار دروازه به بیرون رفت. یه لحظه پیروز قربانی توپ رو از دست میده معدنچی و این ضربه که به بیرون رفت. سید عباسی حالا بلند میفرسته برای دروازه، یه توپ سرگردان در محوطه جریمه، حالا موقع داره عنایتی که دروازه بلوکه میشه، این ضربه و توی دروازه، فراز فاطمی گل سوم تیم استقلال رو به زیبایی رقم میزنه. استقلال 3-9. سید عباسی خودش به تو میزنه، این پاس کوتاه، بازم اونجا کم تعداد هستن بازیکن فجر در دفاع. عنایتی حالا حرکت میکنه، خود عنایتی تا دهانه دروازه هم میره و توپ رو به کنار دروازه میزنه، حالا میفرسته برای دروازه معدنچی روی تیر دو، زبر و لطفی خوب میزنه، فشار تیم فجر ادامه داره، موقعیت برای بازیکن فجر، اونجا پرتعداد هستن، یه ضربه زمینی و عبور توپ از کنار دروازه. حالا یه بار توپ رو بلند میفرسته برای محوطه جریمه، فرصت و دیرک دروازه، عجب قیمتی رو علیزاده از دست داد. فرصت برای زدن ضربه از راه دور، معدنچی پاس کوتاه رو میده، حالا در درون محوطه جریمه، این ضربه و
عکس العمل عالیه طالبلو. بازی خیلی خوبی بود، هر دو تیم فرده خیلی خوبی بازی کردن. دوستان تیم فجر دقیقه اول بازی خیلی خوب بود که دو گل به ما زد، البته روی بای فردیس کنای ما، و کلا بازی خوبی بود. ما چنین باز اینجوری پیش بینی میکردیم که اینجوری باشه، ولی خب خوشبختانه ما اون چیزی که میخواستیم به دست آوردیم و فعلا در صدر هستیم. این منفی انتظار داشتین تو اون دقایق اولیه دو تا گل بخورید؟ حالا حقیقتش ما انتظار نداشتیم تا خب میگم ما دو تا از این دو اشتباه فردی بود که ما غافلگیر شدیم و اون اول دو گل خوردیم. نظرم سینای قلعه‌نویی در بین نیمه به امر داوری مقداری معترض بودن، جریان چی بود؟ نه اعتراضی که در مورد خونه قضاوت نبود، اعتراض فقط روی وقتی که اعلام شد. ما فکر میکرد که بیشترن باید داور وقت رو اعلام کرد که دو دقیقه اعلام کرده بود، بلا اعتراضی به نحوه داوری نداشتیم. بازو خیلی خوب بود، ما از بچه همون راضیم و اگر بازی رو هم دوریش بود صدا واگذار کرد، من میذارم رو تجربگی بچه‌هامون، جوونی بچه‌هامون زیاد از زد جوونن و چوب تجربگی رو خوردیم. با این حالی که 3-2 شد، دقیقه 92 گل مساوی رو 100% میتونیم بزنیم، مقاله زده با یه بغل پا کار میتونم کنه، با شوت زد به زیر تیر. در مجموع از شاه راضی ام و نسبت به بزاحتونم دست تک تک شونم بوسم خیلی خوب فوتبال کردم. وای پرمانی در نیمه اول شما دو گل جلو بودید، اون به خصوص دقایق اولیه بازی چی شد؟ رفت تیم فرس تو گل دریافت کرد. تیم کمی نیست کرد، 20 ملیش داره، تیم کمی نیست، تیم کوچیکی نیست. با بچه ما گفتم که چوب بی تجربگی و جوانشون رو خوردن و نمیشم بگی چرا دو هیچ بردی بازی رو 3-2 باختی. جام باشگاه اروپا هم با یرمونیخ اون موی رو مشاوره که او بالا نشسته بود تا دقیقه 90 چستر برده بود و تا خورد، اینا رو نمیگی مشاورش هم آقای بکنباور بود. با این حال من گفتم که بازم تکرار بکنم چوب تجربگی بچه هم میخورد. جناب پهلوانی تا کی تیم فجر سپاسی باید چوب تجربگی بازی کنه؟ شو نه ما پول نداریم مجورا، ما این تیم با 400 میلیون کل تیمون بسته شده، هر سال هم 6 تا 7 از مهرامون میرن 60 میلیون 70 میلیون میگیرن، سرباز میاریم ما 50,000 تومان، ما 100,000 تومان همیه تیم ما، دیگه غیر از این نمیتونه باشه. ما الان 6 تا مهره کلیدیمون رفته، 3 تا مهره کلیدیم ضرب خورده، با این مشکل بون که نمیشه بیار به جنگ اینا. چیکار باید کرد؟ در اصلت فج تا الانم رده 10 11 ولی من دست نبوسم. گفتم ما 3-400 میلیون از اینمونه، تیم ما 1 میلیارد و نیم از اینه میکنم. سال بعد هم همینطوره. سال بعد هم همین رو به مسئولین رو جلسه داشت گفتم که ان شاء الله اگه میخواد تیم داشته باشه باید مهره بیارید. ما آقای رجب زاده رفته 120 میلیون گرفته، دو سال فرشت تاپی بود دیگه مال ما، بازکن سرباز آورده ما 50,000 تا نمیتون جای اروپا کنه. آقای وحید رایه، آقای پورمند، آقای بابک زرمی، آقای محمود رمزی، 5 سرباز آورده که بسازیم. و من فکر کنم تا اینجام که اومدیم بچه ما کار بزرگی انجام کنم.